سلام علیکم. علیکم السلام. چیزی درست نکردی؟ خیلی گشنمه. صبحونه هم نخوردم راستش. منم همینطور. آها باشه، پس کتلتو گرم کن بخور. یخچال تمیز کردم. ولی این که نظافت نیست، خالی شده. آره همش برق میره، همه چی بو گرفته بود. حالا یه چیزی میگرفتی دیگه. آره باید میگرفتم، ولی الان گشنم آخه. راستی دیروز گوش خریده بودم، همونو کباب کن. ولی آخه من که همشو دادم مامانم. همش؟ نصفشو نگه میداشتی. ولی همشو دادم. همه پولت به باد رفت. آخه با خودم گفتم مادر فقیر بیچاره تفلکم چرا همش نداری بکشه. سر همینم اشتباه به این بزرگی کردم. آخه الان این چه حرفی بود که زدی؟ همینی که هست آقا افزای. خودت هر کاری دلت میخواد بکن. فلانی نیازمنده صدقه زکات، من 2 بسته گوشت دادم مادرم، باید به تو جواب پس بدم؟ از خدا بترس طلا. چرا به صدقه و زکات گیر میدی؟ رسیدگی به مادرت وظیفه منه، ولی به خودم میگفتی خب. طلا تالان بیا ببین چی میگم. تو مشکلت چیه؟ ها؟ تو از همین عصبانی دیگه که چرا تو هرچی گوشت خریده بودی و دادم به مامانم. تو سینه به این بزرگی یه قلب کوچیک داری؟ نوع بیان کردنت غلطه. من هر ماه بدون اینکه کسی بفهمه کلی کمک میکنم طلا. کمک کن خیرات کن. تو میخوای بجنگی، منم الان حوصله بحث کردن ندارم. حالا چی میخوای بگی دقیقاً که من شروع کردم؟ من الان هیچی نمیخوام بگم. آره نبایدم بگی، انگار خیلی برام مهمه. باور کن خیلی خوب میدونم که الان داری سر چی با هم لج میکنی.